دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. یک خاطره زیرخاکی دیگه از یک شاعر و یک خواننده قدیمی. بدون هیچ توضیحی بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار و اقبال آذر، بخشنده خوش صدا. شهریار و ابوالحسن خان اقبال آذر. استاد شهریار در بین اشخاصی که به دیدارش می آمدند، هیچ کس را به اندازه استاد ابوالحسن خان اقبال آذر مورد تکریم و احترام قرار نمی دادند. و تا زمانی که شادروان اقبال آذر زنده بود، در هر شرایطی با آغوش باز و استقبال استاد پذیرایی می شد. به همین جهت در هر موقعیت، چه زمان استراحت، چه زمان بیماری، ایشان را به حضور می پذیرفتند. محفلی که با حضور مرحوم اقبال آذر ترتیب می یافت، محفل با نشاط و شادی بود. استاد شهریار چنان شور و حال می یافت که گویی جوانی را باز یافته باشد. همیشه می گفتند شما نمی‌دانید اقبال آذر چه شخصیت والایی دارد. من در عمرم کسی را که چنین مورد احترام همگان باشد ندیدم. این هنرمند محبوب به خاطر هنر خدادادیش که فقط مختص اوست، این چنین در اوج عزت و احترام است. استاد تعریف می‌کردند روزی در تهران آوازخوانان مشهور در مسجد سپهسالار گرد آمده بودند. هر یک با صدای خوش آوازی سر داده و حاضرین را مجذوب خودشون ساخته بودند. از اون جمله آقای زلی، خواننده مشهور هم حضور داشتند. ناگهان صدایی به سان سیلی که تمام جویبارها رو تحت شعاع خودش قرار میداد، همه صداها رو خاموش کرد و سکوتی بر اونجا حکم فرما شد. همه سر و پا گوش شدند. از آن همه خواننده صدایی بر نخاست. همه مبهوت قدرت خدا بودند که چنین صدایی به او ارزانی داشته. به مرحوم زلی گفتم که اقلن شما جوابش را بدهید. مرحوم جواب داد که آخر من هم دلی دارم، بگذار ببینم این آدم است یا فرشته. اما من که صدها بار در مهمانی ها در حضور پدرم این صدا را شنیده بودم، به خوبی آن را می شناختم. آری، استاد اقبال آذر هر وقت دهان به آواز باز می کرد، سکوت مطلق اونجا رو فرا می گرفت. صدای مناجاتش دل ذرات رو هم به وجد می آورد. تحریرهایش تصویر در نوردیدن دم اولیا از واقعیت به حقیقت رو تجسم می کرد. فرودش بازگشت از حقیقت به واقعیت رو. استاد ادامه دادند که اقبال آذر هنرمندی بود که سالها اهالی محلی ششگلان تبریز رو با صدای خودش جون بخشید و از قدرت صدای او این بس که وقتی شروع به آواز میکرد، من در سر پل تهران میتوانستم اشعاری را که در تجریش میخواند یادداشت کنم. روزی با فلکس مرحوم اقبال آذر برای هواخوری و گردش در حومه تبریز بیرون رفتیم. استاد شهریار و میرزا علی نقاش هم حضور داشتند. بعد از نهار میرزا علی نقاش با رقت و احساس تمام شروع به خواندن آواز نمود. چنان عالی می‌خواند که از فرط تأثیر استاد شهریار و من گریه می‌کردیم. ناگهان صدای مرحوم اقبال آذر بلند شد. صدای آواز این پیرمرد 75 ساله دشت و صحرا را چنان در گرفت که یک وقت دیدم اتومبیل‌های زیادی کنار جاده توقف کردند و به آواز این اعجوبه موسیقی گوش می‌دهند. سالها با نفس گرم، صدای بیمانند و سبک ویژه‌اش به روح بخشی و جان بخشی به مردمش عمر گذرانید و خاطری جاودان در قلمرو موسیقی قلمداد گردید. در اواخر عمر اقبال آذر بیمار شده بودند. با مرحوم شهریار هفته یک بار به دیدارش می رفتیم. موقع رفتن استاد شهریار چیزهایی می خریدند و دست من می دادند و می گفتند نگو شهریار خریده، بگو خودم خریدم. ایشان هم خیلی ناراحت می شدند و می گفتند چرا خودتان را به خرج می اندازید؟ و تا اینکه روزی بی اختیار گفتم که استاد من هیچ کاره هستم. تمامی اینها را استاد شهریار زحمت می کشند. به شدت ناراحت شدند و گفتند که دیگر نبینم موقع آمدن چیزی با خود بیاورید. اما پس از بیماری دیری نپایید که استاد ابوالحسن خان اقبال آذر از بزرگان آواز ایران از شدت کهولت در سال 1349 جان به جان آفرین تسلیم کردند. رحمت خداوند بر او باد. استاد شهریار در سوگ ایشان این غزل را ساختند: اشکی بر مزار اقبال، بلبل ایران لب از الحان موسیقار بست. پشت موسیقی خمید و چنگ فارابی شکست. در زمین و آسمانش بدرقه است و پیشواز،
کو به جنت ره گشود و رخت از این غمخانه بست. آری اقبال بلند آوازه با کوس رحیل، ناگهان پیوست با اردوی سلطان الست. سالها سلطان موسیقی ما معزول زیست، تا به اشک نامرادی از جهانی شست دست. او ستون محکمی بود از بنای موسیقی، این ستون غلتید و لرزید این بنا از پای بست. رشته جانی گسست از نازکی چون تار مو، لیک با آن تار مو زنجیرها از هم گسست. او دلش با هر گل و برگی که می پژمرد ریخت، خاطرش از هر خس و خاری که بر می خواست خست. آسمان تشریف او را از ازل با کس نداد، تا ابد هم با کسان دولت نخواهد داد دست. بر لب جو سالها چسبیدمش دامن، ولی آخر از دستم کشید آن دامن و از جوی جست. در دل من جا نبود اصلا، ولی داغ صبا تنگ کرد اینقدر جای خود که داغ او نشست. باری این گنجینه ملی پرستاری کنید، موسیقی روحانی است ای ملت مطرب پرست. کشتی بشکسته دریابید کینش ناخدا، ماهی دریای وحدت بود و بیرون شد ز شست. او نبوغ قرن بود و قهرمان موسیقی، ورنه در هر باغ و راغی بلبل خواننده هست. شهریار او بادشاهی بود پروازش بلند، چند خواهی بستنش در دام این دنیای پست. گوشه‌هایی از زندگی پربار استاد ابوالحسن خان اقبال آذر. اندکی پیش از شعله‌ور شدن آتش جنگ جهانی اول، کمپانی مونارک رکورد آلمانی که ضبط صدای خوانندگان و نوازندگان قفقازی را در تفلیس، پایتخت گرجستان، آغاز کرده بود، با دعوت از ابوالحسن اقبال آذر و یک گروه از هنرمندان موسیقی ایران خواست که با سفر به تفلیس و اجرای چند کنسرت صفحه‌هایی را از آنها ضبط کند. اقبال آذر، درویش خان، طاهرزاده، عبدالله خان دوامی و باقر خان رامشگر در 4 فروردین ماه سال 1293 کنسرت شرق را اجرا کردند که انعکاس گسترده‌ای در رسانه‌های قفقاز داشت و همگان را به تحسین واداشت. به خصوص برنامه اقبال السلطان آنچنان به زیبایی و صلابت انجام شد که تماشاچیان چندین بار وی را به صحنه بازگرداندند و بر سرش پول و گل ریختند. یکی از بزرگترین و برجسته‌ترین ویژگی‌های شخصیتی ابوالحسن خان اقبال آذر، بی‌اعتنایی به دنیا، وارستگی از تعلقات و بخشندگی بی‌نظیر اوست. کافی است تصور کنید مبلغ 7000 تومان در پیش از جنگ جهانی اول به نسبت هزینه‌های رایج برای یک زندگی متعارف آن روز چه ارزشی داشته، تا به اهمیت قدرت چشم پوشی از داشتن آن پول و بخشایشش به نیازمندان پی ببریم. در کنسرت تفلیس سهم اقبال 7000 تومان بود که تمامی آن را به محمد ساعد مراغه‌ای، نایب اول کنسولگری ایران در تفلیس داد تا برای انجمن خیریه ایرانیان و مدرسه اتفاق ایرانیان در تفلیس به مصرف برساند. اقبال آذر در زلزله ویرانگر سلماس نیز آستین همت بالا زد و با اجرای کنسرتی در سالن شیر خورشید تبریز عواید 2000 تومانی هنرنمایی‌اش را به آسیب دیدگان زمین لرزه سلماس تقدیم کرد. توجه اقبال به توسعه فرهنگی ایران از راه گسترش آموزش به شیوه جدید، جنبه دیگری از نگاه او به ترقی ایران و ایرانیان را آشکار می‌سازد. اقبال آذر افزون بر حمایت از مدرسه اتفاق تفلیس، در توسعه دبیرستان فیروز بهرام نیز پیشقدم می‌شود و عواید 10,000 تومانی کنسرتش در تابستان 1313 را در اختیار ارباب کیخسرو شاهرخ قرار می‌دهد. حمایت او از روزنامه شاهین تبریز برای جبران بدهی‌ها و برپایی کنسرت‌هایی برای اهداف فرهنگی، اهم از توسعه فرهنگی و اوقات فراغت جوانان را باید در یک راستا درک و تحلیل کرد. این مهم هنگامی آشکار می‌شود که بدانیم در همان زمان اقبال آذر به لحاظ شغلی مورد کم مهری قرار گرفته، منتظر خدمت شده و به قول امروزی‌ها مشمول تعدیل نیرو واقع گشته است. یعنی خود به پول برای گذران زندگی شخصی و خانوادگیش نیاز داشته است. ولی هنگامی که سیل سهمگین تبریز در مهر 1313 خرابی‌های فراوانی را به بار می‌آورد و به تهیدستان آسیب می‌رساند، به تبریز باز می‌گردد و با اجرای کنسرت‌های مبلغ 12,000 تومان به نفع سیل زدگان جمع‌آوری و اهدا می‌کند. رحمت خداوند بر او باد.
در اینجا به پایان این ویدیو خاطرمون میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه و مثل همیشه با کامنتاتون ما را از نظرات و انتقادات خودتون آگاه کنید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.